چرا در دنیای واقعی مهربونترین آدما اغلب اونایی هستن که بهشون خیانت میشه، نادیده گرفته میشن و به فراموشی سپرده میشن، در حالی که افراد بی‌رحم به قدرت میرسن؟ چرا آدمای خوب عشق، شغل، احترام و گاهی حتی زندگیشون رو از دست میدن، در حالی که فریبکارا، دروغگوها و سلطه‌جوها تحسین و حتی پرستش میشن؟ این حقیقتی تاریک، باستانی و ریشه‌دار در فلسفه است و با یک نام شروع میشه: نیکولو ماکیاولی. در این ویدیو به عمق طرح بیرحمانه و صادقانه ماکیاولی برای بقا میپردازیم و کشف میکنیم که چرا در دنیایی که بر اساس مناسبات قدرت شکل گرفته، خوب بودن میتونه خطرناکترین استراتژی ممکن باشه. ما فلسفه های کمتر شناخته شده، حقایق روانشناختی و درس های تاریخی هولناکی رو بررسی میکنیم که نشون میده چرا مهربونی اگه با تدبیر همراه نباشه میتونه به منزله حکم مرگ باشه. اگه میخواید بازی زندگی رو فراتر از توهماتش درک کنید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید و اگه برای پیشرفت در زندگی و شناخت نیمه تاریک طبیعت انسان جدی هستید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، پشیمون نمیشید. ماکیاولی باور نداشت که جهان به نیکی پاداش میده. او در کتاب شهریار استدلال میکنه که فرمانرواها و کلاً مردم برای مقابله با فورتونا یا تقدیر و بخت، یعنی برای مقابله با هرج و مرج غیر قابل پیش بینی که زندگی پیش روشون قرار میده، باید ترکیبی خشن از شجاعت، مکر و بیرحمی حساب شده رو داشته باشن. از نظر ماکیاولی، فضیلت اخلاقی استراتژی قابل اعتماد نیست، بلکه تجملاتی است برای کسانی که توانایی تحمل شکست رو دارن. کسانی که در دنیای واقعی موفق میشن لزوما مهربونترین یا با اخلاقترین افراد نیستن. اونا کسایی هستن که میتونن موقعیت رو بسنجن، در صورت لزوم قوانین رو زیر پا بذارن و با فراهم شدن فرصت ضربه خودشون رو بزنن. مسئله خوب یا بد بودن نیست، مسئله مؤثر بودنه. آدمای خوب اغلب با این فرض زندگی میکنن که دنیا بر پایه عمل متقابل میچرخه، یعنی اگه با دیگران با مهربونی، احترام و صداقت رفتار کنن، همونو در مقابل دریافت میکنن. اما هم ماکیاولی و هم روانشناسی مدرن این خیال پردازی رو در هم میشکنن. انسانها در ذات خودشون منفعت طلبن. وفاداری امری مشروطه. همدلی محدودیت‌های خودشو داره. همونطور که ماکیاولی صریح و بی‌پرده میگه، انسان‌ها مرگ پدرشون رو آسون‌تر فراموش میکنن تا از دست دادن میراثشون. این مشاهده‌ای بیرحمانه است، اما به حقیقت بسیار نزدیکه. مردم جذب فروتنی یا فضیلت منفعلانه نمیشن، بلکه به سمت قدرت، قاطعیت و کسانی که اقتدار و کنترل رو از خودشون ساطع میکنن کشیده میشن. مهربونی بدون قدرت تحسین بر نمیانگیزه، بلکه زمینه سوء استفاده رو فراهم میکنه. به ژولیوس سزار نگاه کنید. او مردی با استعداد و جاه طلبی بیکران بود. به اوج قدرت در روم رسید، اما اشتباهی مرگبار مرتکب شد. او به دشمنانش رحم کرد و کسانی که علیه شمشیر کشیده بودن رو بخشید، به این گمان که با نشون دادن بزرگواری گذشت وفاداریشون برخواهد انگیخت. اما او در واقع بذر سرنگونی خودشو کاشت. همون مردایی که جونشونو بخشیده بود معماران قتل او شدند. بروتوس که اونو مثل پسرش دوست داشت، همراه با 22 تن دیگه خنجری بر پیکرش فرود آورد. ژولیوس سزار نه به خاطر کمبود قدرت یا جذبه سقوط کرد، بلکه به این دلیل شکست خورد که عمق جاه طلبی رو دست کم گرفت و نفهمید وفاداری میتونه به محض اینکه به مصلحت نباشه ناپدید بشه. ماکیاولی هشدار میده که پیش بینی پذیری یکی از بزرگترین ضعفاییه که یه فرد میتونه داشته باشه. آدمای مهربون به دلیل میل به دوست داشته شدن و پذیرفته شدن، اغلب به عادتهای جلب تایید دیگران، بخشندگی بی حد و مرز و پرهیز مداوم از تعارض گرفتار میشن. اما این نوع رفتار باعث میشه پیش بینی پذیر، قابل سوء استفاده و در نهایت به راحتی کنار گذاشته بشن. افرادی که دوام میارن و رشد میکنن، به ویژه در محیط‌های پرفشار، کسایی هستن که دیگران رو در حالت عدم قطعیت نگه میدارن. اونا میدونن کی باید لبخند بزنن و کی ضربه بزنن. اونا اسیر ترس از نارضایتی دیگران نیستن. اونا میدونن که مهربونی یه ابزاره، نه هویت. اگه در لحظه مناسب استفاده بشه، خلع سلاح میکنه.
اگه همیشه استفاده بشه بی اثر میشه. حتی نظریه بازی ها هم اینو تایید میکنه. همکاری بلند مدت نه با بخشندگی بی پایان و نه با سخاوت بی قید و شرط به دست میاد، بلکه با استفاده از راهبرد این به آن در حاصل میشه. با خوشبینی شروع کنید، اما خیانت رو فوراً با تنبیه پاسخ بدید. به عبارت دیگه منصف باشید ولی ساده‌لوح نه. مهربون باش اما اجازه نده دیگران ازت سوء استفاده کنن. افراد خوشنیت اغلب وقتی طرف مقابل ناعادلانه بازی میکنه همچنان منصفانه عمل میکنن. اونا بی احترامی رو در سکوت تحمل میکنن به امید اینکه متوقف بشه. طبیعت چنین نیست. طبیعت برای کسانی که همیشه میبخشن دلسوزی چندانی نداره. بخشش بی‌مرز فضیلت نیست. خیانت به خود است که در زبانی مؤدبانه مخفی میشه. فردریش نیچه این نکته را حتی تیزتر میکنه. او اعتقاد داشت که زندگی نه با اخلاق بلکه با اراده معطوف به قدرت هدایت میشه، یعنی نیروی ذاتی برای اثبات خود، غلبه کردن و فراتر رفتن. کسانی که این شعله درونی رو سرکوب میکنن خشونت و جاه طلبی خودشون رو انکار میکنن. اونا قدیس نمیشن بلکه بیمار، مضطرب و سرشار از کینه میشن. کسی که نمیتونه بر خودش فرمان برونه مجبور از دیگران اطاعت کنه. مرد مهربون با رد کردن اقتدار و غرایز خودش در نهایت زیر دست کسانی میشه که این کارو نکردن. او نه از روی انتخاب بلکه از ترس به یک دنباله رو تبدیل میشه و سرانجام شروع میکنه به نفرت از کسانی که کارهایی رو انجام میدن که خودش حاضر نیست انجام بده به خاطر قدرتشون. فرهنگ ما داستان انسان خوب را به ما میفروشه. کسی که بی نهایت سازگار، گریزان از درگیری، از نظر عاطفی در دسترس و همیشه آماده بله گفتنه. ولی تاریخ آدما رو به خاطر میزان سازگاری و موافق بودنشون به یاد نمیاره. تاریخ کسانی رو به یاد میاره که تأثیر گذاشتن. جنگجوها، متفکران، یاغیها، پادشاهان. بله، برخی از اونها مهربون بودن ولی هیچ کدومشون ضعیف نبودن. مارکوس آورلیوس با شفقت حکمرانی میکرد ولی فرمانده لشکریان بود. گاندی پیام‌آور صلح بود ولی امپراتوری ها رو به حرکت در آورد. حتی عیسی نماد فداکاری زمانی که عدالت ایجاب میکرد میزها رو در معبد واژگون کرد. خوبی که فاقد قدرت فضیلت نیست، ضعفه که خودش رو پنهان کرده و به صورت برتری اخلاقی جلوه میده. تائوئیسم بینشی متفاوت اما به همون اندازه تیزبین ارائه میده. در آیین تائو هماهنگی نه در فضیلتی واحد بلکه در تعادل یافت میشه. یین و ینگ، مهربانی که یین است باید با قاطعیت که ینگ است در توازن باشه. نرمی بیش از حد سلطه‌پذیری میاره، سختی بیش از حد فروپاشی میاره. انسان خردمند با لحظه جاری میشه، گاهی انعطاف به خرج میده و گاهی پافشاری میکنه. اما آدم خوب به نرمی به عنوان هویتی ثابت چسبیده. او ملایمت رو با خوبی اشتباه میگیره و در نهایت گیر میفته. قادر به محافظت از خودش نیست، قادر به رهبری نیست، قادر به پاسخگویی به خواسته های متغیر زندگی نیست. انعطاف پذیری قدرته. صلابت به ویژه در فضیلت نوعی شکنندگیه. به نیکولا تسلا و توماس ادیسون فکر کنید. تسلا نابغه‌ای بود، دوراندیش، نوآور، عجیب و غریب و عمیقاً آرمانگرا. تسلا باور داشت که باید ایده ها رو به جهان داد، نه اینکه اونا رو انبار کرد. ادیسون ولی سنگ دل بود. او فقط نوآوری نمی کرد بلکه سلطه پیدا می کرد. ادیسون با سماجت اختراعاتش رو ثبت می کرد، رقباش رو بدنام می کرد و هر وقت به نفعش بود افتخارات رو به نام خودش می زد و حدس بزنید تاریخ به کدومشون پاداش داد. ادیسون ثروتمند با نفوذ و محترم از دنیا رفت. تسلا در فقر، تنها در هتلی در نیویورک، در حالی که به کبوترها غذا میداد درگذشت. استعداد کافی نیست، هوش کافی نیست. دنیا به کسایی پاداش میده که بلدن با ساختارهای قدرت کار کنن. کسایی که میدونن کی باید از خودشون محافظت کنن، کی باید خودشونو مطرح کنن و کی باید ضربه بزنند. رابرت گرین در کتاب 48 قانون قدرت حقیقت رو بدون پرده پوشی بیان میکنه. اون نمیگه شرور باشید، میگه آگاه باشید. قوانین طبیعت انسانی و پویایی قدرت رو یاد بگیرید. همیشه کمتر از چیزی که لازمه حرف بزنید.
دشمن تو به طور کامل نابود کن. هرگز از استادت پیشی مگیر. اینها دستورالعمل‌هایی برای بیرحمی نیستند، بلکه راهنمایی‌هایی برای بقا در دنیایی هستند که ساده دلی رو مجازات میکنه. آثار رابرت گرین مثل نوشته‌های ماکیاولی لایه‌های رمانتیک رو از فضیلت جدا میکنه و تو رو وادار میکنه به چیزی که در شرایط حساس واقعاً کارسازه نگاه کنی. استراتژی غیر اخلاقی نیست، ضروریه. یونگ به این موضوع بعدی روانشناختی میبخشه. او معتقد بود که هر انسان نازنینی سایه‌ای در درون خودش داره، بخشی از وجودش که سرشار از همون چیزاییه که سرکوبش میکنه: خشم، میل، جاه طلبی، غرور. انسان نازنین با انکار این بخش از وجودش بی خطر نمیشه، بلکه بی ثبات میشه. این سایه سرکوب شده به شکل پرخاشگری منفعل، تلخکامی و کینه خاموش به بیرون نشت میکنه و سرانجام در جایی فوران میکنه و این کارو به شکل مخربی انجام میده. یونگ میگفت راه رسیدن به رشد این نیست که سایه رو از بین ببریم، بلکه باید اونو یک پارچه کنیم. آدم خوب باید دست از تظاهر به پاکی برداره و شروع کنه به کامل شدن. این تنها راهیه که اون زنده میمونه. فرهنگ‌های جنگ جویانه‌ای مثل اسپارتا و سامورایی‌ها این تعادل رو به شکل شهودی درک می‌کردن. شفقت و جامعه مقدس بودن، ولی شمشیر هم مقدس بود. اگه یه پسر بچه اسپارتی زیاد گریه می‌کرد، ناز پرورده نمی‌شد، بلکه با سختگیری بیشتری تربیت می‌شد. اگه یه سامورایی از مرگ می‌ترسید، نجیب شمرده نمی‌شد، بلکه مایه دردسر به حساب می‌اومد. این فرهنگ‌ها مهربونی رو به تنهایی نمی‌پرستیدن. اونا انسان‌هایی رو ستایش می‌کردند که می‌دونستن چه زمانی باید نرم باشن و چه زمانی مانند فولاد سخت باشن. مهربونی بدون قاطعیت احترامی به همراه نداشت. باعث می‌شد از صحنه روزگار محو بشی. نظریه انتخاب طبیعی داروین هم جایی برای احساسات نداره. تکامل مهربون‌ترین‌ها رو حفظ نمی‌کنه، بلکه سازگارترین‌ها رو نگه می‌داره. در تاریخ بشر کسایی که زنده موندن اونایی نبودن که بیشتر لبخند می‌زدن یا بیشتر می‌بخشیدن، بلکه اونایی بودن که میتونستن از قبیله‌شون محافظت کنن، رقباشون رو پشت سر بذارن و در ساختارهای اجتماعی پیچیده راهیابی کنن. انسانی که نمیتونست از مردمش یا حتی از خودش دفاع کنه شریف نبود. او برای گروه یک خطر محسوب میشد و طبیعت به نیت‌های خوب انسان اهمیتی نمیده. برای طبیعت مهمه که مفید باشید. آدم خوشقلب و بی‌دفاع دردسره و طبیعت دردسرا رو کنار میذاره. روانشناسی نوین چیزی رو تایید میکنه که ماکیاولی قرنها پیش دریافته بود. افراد کنترلگر، خودشیفته و آزارگر اغلب جذب آدمای خوب میشن، چون کنترل کردنشون آسان تره. انسانی که حد و مرزی نداره مثل سرزمینی بی‌حصاره. هر کسی میتونه واردش بشه، هرچی میخواد برداره و ویرانه ای از خودش به جا بذاره. حس همدلی او به جای اینکه از دیگران محافظت کنه، به سلاحی ضد خودش تبدیل میشه. این انسان مدام میبخشه به امید اینکه بالاخره کسی ارزش اونو ببینه، ولی مردم بخشش بیپایان رو پاداش نمیدن، بلکه ازش سوء استفاده میکنن. همدلی واقعی شامل تشخیص و تمیز و درایت است. در غیر این صورت این مهربونی نیست، بلکه خود تخریبیه. پس راه حل چیه؟ راه حل این نیست که بی‌رحم بشیم، بلکه باید خطرناک و در عین حال مهربون باشیم. انسان بی خطر انسان خوبی نیست، بلکه انسانی بسیار خطرناکه که این خطر رو تحت کنترل ارادی خودش داره. دنیا به آدمای خوب بیشتری نیاز نداره، به مبارزان شریف بیشتری نیاز داره، به انسانهایی که بتونن حقیقت رو بگن، بتونن نه بگن، بتونن دور بشن و از چیزی که مهمه با شعله هایی که در نگاهشونه محافظت کنن. معتبرترین انسانهای تاریخ استاد دوگانگی بودن. اونا میدونستن چطور با ضعیفان مهربون باشن و با ستمگران بی‌رحم. اونا میتونستن عشق خلق کنن و میتونستن ترس برانگیزن. لینکلن، ماندلا، چرچیل، اینها انسانهای خوبی نبودن. خطرناک بودن ولی منضبط. دلاشون باز بود. ستون فقراتشون از جنس فولاد بود. آدمای مهربون اول از همه میمیرن، نه چون دنیا شروره، بلکه چون اونو اشتباه میفهمن. اونا وارد میدون جنگ میشن و فکر میکنن اومدن پیکنیک.
اونا در جایی که فقط راهبرد و استراتژی وجود داره انتظار عدالت دارن، بیش از اندازه و خیلی زود به کسانی میبخشند که بیرحمانه میگیرند و کم کم روحشون زیر بار کینه و رنجش کوچیک میشه. اونا زندگی نمیکنن، محو میشن. وقتش رسیده که به این توهم پایان بدیم. مهربانی مقدسه، ولی فقط زمانی که از قدرت درونی نشأت بگیره. دیگه پشت نقاب آدم خوبه پنهان نشو. ذهن خودتو بساز، بدنتو تمرین بده، بر احساساتت مسلط شو، راهبرد یاد بگیر. به انسانی تبدیل شو که میتونه خطرناک باشه ولی تصمیم میگیره در خدمت چیزی والاتر باشه. چون ما داریم قبیله ای از آدمای واقعی میسازیم، کسایی که دنیا رو با وضوح میبینن و با این حال بر میخیزند. مهربونی نقابه، قدرت یه انتخابه. عاقلانه انتخاب کن. ممنون که تماشا کردید.